شکمتو بده داخل. آفرین. بهم بگو اون مدالایی که تو اتاق مامان بزرگته همش مال توه؟ نه، یه کمیش مال منه، بقیهش مال سمینه. مال سمین؟ یعنی این پرنسس کوچولویی که اینجاست سمین تایی؟ نه خیلی، من رومی رسول احمد. رومی رسول احمد که اینطور. آفرین بهت. زن داداش ماشاءالله بچه‌هاتون خیلی دوست داشتنی‌ان. خب خانم رومی رسول احمد، تو که نگفتی مشغول چه کاری هستی؟ من خیلی کارا میکنم، مدرسه میرم. که اینطور؟ و توی مدرسه؟ و این دختر منه، سمین جلیل احمد. ایشونم عموی کوچیکت نفیس. سلام عمو. علیک سلام. پس سمین تویی؟ اونی که بقیه مدالا و جایزه ها مال اون؟ بله، من همون سمینم. ماشاءالله، آفرین بهت. خیلی از کلاس اول تا الان همیشه توی مدرسه شاگرد اول بوده. من شاگرد دومم. که اینطور؟ بین کارنامه ما دوتا فقط یه نمره تفاوت داره. داداش پسرم خیلی لایقه، خیلی بچه باهوشیه. واقعا داداش، بچه هاتون واقعا لایقه. داداش نفیس، این دختر خوشگل با عموزاده‌اش آشنا نمی‌کنی؟ بله حتما. بیاین جلو، گردنم درد گرفت بچه ها. بیاین. خوبه. این دختر زیبا و دوست داشتنی من حال است و حاله اینام عموزاده هاتن. سلام کن. من علاقه ای ندارم. حرفت زشته حاله، اینطوری نباید بگی. من دیگه نمیتونم با پسرامم حرف بزنم. چی دارین میگین؟ منظورتون چیه؟ این زنهای شما دوتا چرا تو اتاقشون نمیرن؟ الان چه کاره که اینجا ور دل من نشستن و میخوان دقم بدن؟ لطفاً زن داداش شما لطفاً وایستین. لطفاً از اینجا نرین. میخوام حرف مهمی بهتون بزنم. اینا مگه چه کارن که بخوای حرف مهمی بهشون بزنی؟ همه راست میگه. وقتی ایشون باشن دیگه به ما نیازی نیست. بریم. نخیر زن داداش لطفاً. راستش حرفی که میخوام بزنم لازمه که همتون اینجا حضور داشته باشین. لطفاً بشینین، خواهش میکنم. مگه چه حرف مهمیه؟ بهتون میگم، اما لطفاً بشینی زن داداش. بشین. خب نفیس، الان بگو چه حرف مهمی داری؟ اولیا حضرت الان نشستن. مامان، من در واقع میخواستم ازتون یه خواهشی بکنم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.